بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحیم. واپشو واپشو جیم واپجو جیم واپجو وجو وجو ها دو پیشون ها دو پیش هن وجوهن وجوهن همزه زبر آ حمزه زبر ا ثا یا زیر سی سا یا زیر سی اسی اسی میم دو زیر من میم دو زیر من اسیمن اسیمین همزه زبر آ حمزه زبر ا لام یا زیر لی لام یا زیر لی علی علی میم دو زیر من میم دو زیر من علیمن علیمین با زبر با بازر با صاد یا زیر صی صاد یا زیر سی بصی بصی را دو زبر رن را دو زبر رن بصیرن بصیرن آگے وقف آگے وقف بصیرا بصیرا خا زبر خا خا زبر خا با یا زیر بی با یا زیر بی خبی خابی را الف دو زبر رن را الف دو زبر رن خبیرن خبیرن خبیرا خبیرا را زبر را را زبر را حا یا زیر حی حا یا زیر حی رحی رحی قاف دو زیر قن قاف دو زیر کن رحیق رحیکن شین زبر شا شین زبر شا ها یا زیر ہی ها یا زیر ہی شہی شہی دال دو پیدن دال دو پیش دن شهيد شهید عين زبر ع عین زبر ا ضاد یا زر ضي زواد یا زر ضی عظيم عظيم. ميم دو زر من میم دو زر من عظيم. عظیم. جزاكم الله أحسن الجزاء، اللهم زد فزد.